سلام خدمت هنرجویان گل. مریم هستم، مربی جواهردوزی کانال سوزن پیچ. با آموزش رایگان گل سینه در خدمتتون هستم. میخوام وسایل مورد نیاز خدمتتون بگم. ببینید سرمه میخوام، البته توی مدل اصلی سرمه استفاده نکرده، ولی من چون علاقه زیادی به سرمه دارم از سرمه استفاده میکنم. ببینید سرمه بلرسان، سرمه که مثل سیم تلفونه و وقتی میکشین حالت فنر مانند داره. ببینید الان اینو میکشم باز میشه. این سرمه فقط سرمه بلرسانه، برای دورگیری تو کار جواهردوزی استفاده میشه. بعد کریستال قرمز یا مخروطی قرمز، یه دونه نگین برای وسط کار میخوام، نخ و سوزن، نخ نامرئی، سوزن جواهردوزی، منجوقه. ببینید من منجوق ژاپن تهیه کردم و منجوق چینی، چون که 2 سایز یا 3 سایز منجوق لازم داره، ولی میتونید از 1 سایز هم استفاده کنید. کارگاه و ژپن یا هر تور نازکی که بتونید روی اون جواهردوزی کنید. نمد همرنگ گلم، قرمز میتونید استفاده کنید، سفید هم میتونید استفاده کنید، مشکی هم میتونید استفاده کنید، فرقی نمیکنه دوستان رنگش، دیگه اون اختیاری. یه دونه سنجاق سینه خام لازم دارم. بعد البته من منجاق دیگه هم دارم قرمزه، از اینم استفاده میکنم. و طرح اصلی، ببینید طرح اصلی رو روی گوشیم زوم کردم و این کاغذ رو گذاشتم. شما فکر کنید این گوشی منه، کاغذ رو گذاشتم روش و طرحمو کپی کردم. حالا طرح این عکس رو براتون میذارم که دقیقاً اگر همین طرح رو خواستین شما هم انجام بدین، چون الان این سایز سینه‌اش خیلی عالی برای سنجاق سینه، سایز الگوم ببخشید. خب وسایل رو دیگه گفتم، چسب حرارتی، هویه و یه تکه شومیز محکم، تلق محکم برای پشت کار و همینا دیگه. همینا لازمه تا آموزش رو شروع کنیم. ببینید ژپن رو انداختم توی کارگاه، طرحمو میذارم زیر ژپن. من روی ژپن سفید انجام دادم، حالا یا مشکی یا سفید فرق نمیکنه که شما راحت تر روی سفید ببینید. روی مشکی کمی براتون سخته. ببینید با مداد مشکی میشه، من مداد قرمز دارم، همیشه از مداد قرمز استفاده میکنم، خیلی راحت تره. طرحمو با دقت دقیقاً خطوطو میکشم، کل طرح خطوطو میکشم به همین ترتیب و میخوام شروع کنم به جواهردوزی سنجاق سینه‌مو. نکته‌ای که یادم بیاد من وسط فیلم خدمتتون میگم. نخ میتونید از نخ همرنگ نمد یا نخ همرنگ منجوقی که استفاده میکنید، الان میتونید نخ قرمز هم استفاده کنید، ولی برای اینکه کار خیلی تمیزتر و قشنگتر در بیاد من از نخ نامرئی استفاده میکنم. ببینید طرحمو کشیدم که وقتی الگو رو برمیدارم طرحمو کامل میبینم. ببینید به این صورت شد. هر جا خطوطو نکشیدید انجام میدید. حالا میخوام با سرمه دور کارمو دورگیری کنم. اول یه نکته‌ای بگم که میتونید با منجاق هم دور کار رو پر کنید، ولی میگم با سرمه خیلی زیباتر دوستان. من گفتم با سرمه بهتون آموزش بدم که بهتر. حالا من اینجا الان چسب داغ ندارم. ببینید اول نگینمو این وسط میچسبونم، پس من اینو میچسبونم، بعد میام دورگیری سرمه رو. ببینید الان این نگین پایه‌دار نیست، بعضی نگینه ها اینطوری تخته، اینجا چند قطره چسب حرارتی میریزم، اینو محکم میچسبونم. بعضی نگینه ها هستن پایه دارن که
اونا راحت دوخته میشه. پس نگینه میچسبونم، برمیگردم. ببینید دوستان، نگینمو چسبوندم. ببینید الان سوراخ‌های این دیده میشه. من بخوام نخ نامرئی رد کنم، این مدام رد میشه، من اذیت میکنه. یه تکه نمد همرنگ بزرگتر از سنجاق سینم، بزرگتر از طرح گلم، میدوزم روی کار. ببینید اصلا یا میتونید اینجاهاشو چسب بزنید، فرقی نمیکنه. 2 تا بسته کوچیک میزنم و شروع میکنم به دورگیری بلرسان. حالا من دست نمیزنم چون این دورگیری بلرسان رو که شروع کنم خودش انجام میشه. حالا نخ نامرئی میتونم همینجا هم چند تا کوک بزنم. ببینید به این صورت داخل گل میزنم، بیرون گل نزنید چون بعدم میخواد جداش کنید و نخ کنده میشه. میتونید از نمد مشکی هم استفاده کنید. عذر میخوام، من یگان رشته کلام از دستم در میره. خب ببینید میخوام از این قسمت، ببینید طرحو میبینید دیگه، این خطوط رو میخوام شروع کنم دورگیری با بلرسان انجام بدم. ببینید سرممو میذارم، ببینید سرمه رو که کشیدم دیگه. خب شیارهای سرمه بازه، تو فیلم قبلی گفتم. ببینید سرمه رو میذارم، با دست نگه میدارم، از اون طرف سرمه سوزن رو میارم، از این طرف رد میکنم. ببینید کاملا محکم میشه. سعی کنید تمیز بدوزید. دقیقا از اون طرف که در میارم، از همین طرفم سوزنم رو میبرم پشت کار. یعنی با دست نگه دارید تا چند تا کوک میزنید محکم میشه. فاصله هاش هم شاید بچه ها بپرسن که چند سانتی باشه. فاصله 1 سانتی تا 2 سانتی خوبه. ببینید اینجا با دست شکل میدم و کوک میزنم. دوخت سرمه خیلی راحته. تو گروه های آموزشی دیگه داشتم بچه ها میرن اشتباهی سرمه معمولی میخرن. بگین سرمه بلرسان خودتون دست کنید، متوجه میشید استحکام داره و کاملا مثل فنر و سیم تلفن باز میشه. ببینید الان همینطور دقیقا روی خطوطو با سرمه بلرسان میدوزم. ببینید رسیدم به اینجا، میبینید پایین گلبرگ. حالا رسیدم به این پایین گلبرگ، هم میتونید سرمه رو قطع کنید، دوباره از ادامه کار بدوزید، هم این که میتونید با ناخن کجش کنید. من ترجیح میدم اینجا رو تکه نکنم. ببینید اینجا میگیرم، ببینید اینو با ناخن نگه میدارم، سرمه رو کج میکنم. ببینید قشنگ حالت تیزیشو بهش میده. دیگه قطعش نکردم، ولی بعضی جاها توی دوخت لازمه که سرمه قطع بشه، مثل این قسمت های گلبرگ که میاد کنار نگین. و یه نکته دیگه، نگین مدل اصلی نگین مشکیه. من نگین مشکی متاسفانه نداشتم، از قرمز استفاده کردم. کاملا اختیاری شما چه رنگی بخواین. الان بچه ها تو گروه میپرسیدن، میگفتن که مثلا من جا قرمز پیدا نکردم. میتونید گل بنفش بزنید، میتونید گل زرد بزنید. جواهر دوزی خیلی دستتون بازه. به این صورت ببینید رسیدم به اینجا، با دست شکلش میدم، میذارم اینجا. ببینم این چقدر سرمه لازمه. ببینید اضافهشو قیچی میکنم که هی تو دستم نباشه، لازم نیست. هنوز این اضافه داره، من بیشتر گرفتم که اگه کم بود میتونم هنوز استفاده کنم. ببینید از دوخت سرمه خیلی راحته. دور تا دوره همه گلبرگامو با سرمه بلرسان دورگیری میکنم. مدل اصلی با منجوق دوخته، ولی من با سرمه دوختم. ببینید اضافهشو قیچی کردم و اینجا رو هم سعی کنید سر ته سرمه رو که میرسید هر جای کار خوب کوک بزنید. ببینید با دست نگه میدارم، محکم کوک خورد. حالا میرسم گلبرگ بعدی.
دقیقا مثل همون دیگه فرقی نمیکنه. شما همه گلبرگاتون رو به همین روش. خب ببینید دوستان، تمام گلبرگان با سرمه بلرسان دورگیری کردم. من اینا رو دوختم که ببینم رنگ و سایزشون به هم میاد یا نه. خب حالا میخوام این گلبرگ رو شروع کنم. ببینید اول سعی میکنم وسط گلبرگ رو بدوزم، بعد بیام کناره های گلبرگ رو پر کنم، بعد اون وقت هر جاش مون همینطور به روش خطی پر میکنم. ببینید اومدم سوزنامو از کنار نگین آوردم بالا. من میخوام از این سمت شروع کنم برم به سمت گلبرگ. وسط گلبرگ کریستال مشکی داره یا منجاق مشکی، اصلا فرقی نمیکنه شما کدومو بخواین بزنید. 2 تا منجاق مشکی میندازم، یه دونه مسی روشن، مسی 7 رنگه میندازم داخل سوزن. من به 2 روش دوخت بهتون آموزش میدم. الان این روش اوله. خب ببینید اینا رو انداختم، این روش اوله. 3 تا رو میذارم، ببینم سوزنم رو باید کجا فرو کنم توی نمد، میبرم پشت کار. حالا از یک کریستال قبل، ببینید از این کریستال سوزنمو میارم بالا از پشتش. ببینید سوزنم از داخل کریستال میبرم بیرون. حالا 4-5 تا منجاق قرمز، 5 تا 6 تا کفایت میکنه، حالا نه کمتر نه بیشتر. یه دونه این ور اون ور شد اشکال نداره. منجاقامو میبرم انتهای نخ. ببینید میام به سمت نخمو میگیرم به سمت وسط گلبرگ که ببینم کجا دارم دوخت میزنم. سوزنو میبرم جایی که آخرین منجاق میخوره. دوباره از 1-2 تا منجاق قبل سوزنمو میارم بالا. به این روش میگن دوباره دوزی. اینطور خیلی منجاقا محکم میشه. ببینید از 2 تا منجاق دوباره سوزنو میارم بالا. خب دوباره 2 تا منجاق، ببخشید 4 تا منجاق به اندازه که تا برسید به بالای گلبرگ دیگه. شاید 4 تا بخواد، شاید 5 تا گلبرگ بخواد، شاید الان اینجا 3 تا کافیه. 3 تا منجاق انداختم. ببینید رسیدم دقیقاً سر گلبرگ. سوزنو میزنم میبرم پشت کار. ببینید یه خورده میبینید منجاقا نامرتبه، به خاطر که این مرتب بشه چه کار میکنم؟ سوزن از همون کنار همون منجاق میارم بالا و سوزن رو از تمام منجاق ها رد میکنم. خب ببینید سوزن رو از منجاق ها رد میکنم و یکم شیب به سمت پایین میگیرم که بره پشت کار. این یه روش دوخته منجاق ها بود. یه روش من میام کنار گلبرگ رو بدوزم بهتون بگم. با هر روشی که راحت تر بود این دوستان بدوزید، فرقی نمیکنه. ببینید اول 3 تا کریستال مشکی، بعضی جا 3 تا بندازید، بعضی جا 2 تا بندازید، نباید کامل منظم باشه. ببینید 3 تا کریستال مشکی میندازم و تا بالای گلبرگ ببینم چند تا منجاق میخوره. منجاق میندازم تو سوزن، بعد اندازه میگیرم چون کنار گلبرگ ها سایزش یکی نیستی که با وسط دقیق نمیشه گفت چند تا منجاق خورده. ببینید 5-6 تا منجاق انداختم، با دست میذارم میبینم تقریبا میاد اینجا. خب ببینید با دست نگهش داشتم، نه خب میخواد بیاد اینجا. خب دقیقا اینجا سوزن رو میزنم پشت کار. میبینید این شله از 2-3 تا منجاق قبل از کنار این منجاق نخم رو رد میکنم، میارم این طرف منجاق که این هم صف بشه کنار کیپ بشه کنار گلبرگم. ببینید
دیگه مثل اون از داخل منجوقا رد نکردم، از کنار منجوقا. این روش راحت تره. حالا ببینید که شما با کدوم روش راحتی. من 2 روش دوخت رو گفتم. ببینید سوزن از این طرف بردم، از این طرف میارم میبرم پشت کار به این ترتیب. ببینید حالا میام باز دوباره پایین، نکات مهمش رو میگم دیگه. الان دوخت ردیفیشو متوجه شدید. خب روی گلبرگا رو میبینید یک مخروطیایی دوخته شده. اینا رو آخر روی این منجوق ها وسطش میدوزم، چون اگر الان بدوزم اینجاها، من اینو دوختم که نشونتون بدم. ببینید اگر اینجا بدوزم، وقت این ردیف های کنار که بیام منجوق بندازم، اینا منجوقا رو هل میده این طرف، اینطوری میشه. ببینید الان خورده اینجا کج شده چون این وسط مخروطی انداختم. اینو دوختم که بهتون رو آموزش بگم. دوباره از همین پایین یک کریستال مشکی میندازم، یه دونه مسی میندازم. این مسی به جای اون نقره یه بچه ها. بعد یه دونه دیگه اینقدر کریستالش مورد دور ریزه، حالا مثل منجاق مرواریدیه، اینو میندازم. من به همین روشی که اینجا دوختم که نخ از کنارش رد میکنم راحت تره برام، هیچ فرقی نداره. ولی بین هر 3 تا یا بین هر 2 تا منجاق یه بست میخوره. روش اول کمی سخت تره، حالا چون جزء آموزش این مدل دیگه من آموزششو خدمتتون گفتم. ببینید اینقدر منجاق میندازم، میبینم هنوز کمه، حدود 3 تای دیگه منجاق میبره. خب ببینید هلش میدم از نخ بیاد پایین، کیپ میشه کاملا کنار ردیفای قبل. خب چرا حالا اینو دوختم؟ حالا اینو که دوختم، بعد حالا فکر کن اینطوری بستشو میزنم دوباره به همین روش. 3 تا منجاق میام پایین تر، از این طرف سوزن در میام، از این طرف میبرم و نخ میره بین منجاق ها پنهان میشه. اینو چرا دوختم؟ ببینید اول میام خطای اصلی رو میدوزم، مثل خط وسط، مثل خط کنار، اینا رو میدوزم. اون وقت این وسط ها که موند، این کریستال ها مهمتر، مشکی ها اینا که خورد، بعد این وسط ها رو میشه راحت با منجاق پر کنم. حالا من تو فیلم بعدی توضیح میدم. اینو که دوختم، حالا برای این وسط که بهتون گفتم، ببینید اینا منجاقا رو انداختم تو نخ. ببینید دقیقاً میام بین این ردیف کریستال و این بین ردیف اول و دوم، دیگه اینجا کریستال نمیخوره. هر جا اینطوری فضا خالی بود، کریستالا به هم چسبیده بود، شما فقط منجاق بندازید. ببینید میام کاملا سوزنم میارم این قسمت و حالا بعدم بستشو میزنم. ببینید تمام قسمت های گلبرگ و فقط حتما بست بزنید. ببینید الان شله، میبینید من خودم حس میکنم، یعنی میبینمش. ببینید با یک بست 2 تا بست، یه دونه کمه براش، بعد منجاقا شله. خب ببینید آوردم. حالا اگه خورده اینطوری جمع شد با دست صافش کنید درست میشه. تمام گلبرگ ها رو به همین روش پر میکنم. ببینید الان این کنار رو آموزش دادم، پس اول که چه کار میکنم؟ اول وسط گلبرگ رو پر میکنم، بعد میام کناره ها رو پر میکنم. این قسمت اول از سمت نگین شروع میکنم، کریستال رو میندازم میام تا بالا، بعد این وسط هر جا مثل این موند فقط منجاق پر میکنم. حالا میخوام روی این ردیف مخروطی بدوزم. ببینید هر جاش دوست داریم. من خورده تغییرات دادم تو این و آخرم خورده تغییرات میدم موقع دوخت، مونتاژش متوجه میشید. ببینید
همین وسط یه دونه مخروطی میندازم با نخ نامحریم. کارو برجسته هم میکنه. ببینید این مخروطیه، از کنار که ببینید برجسته شد. میام این بالاتر، میام این ردیف یه دونه مخروطی میندازم یا کریستال قرمز، فرقی نداره، هر کدومو دوست دارید، سلیقه‌ایه. وقتی کل منجوق هاتون رو دوختید، گل برگتون پر شد، بعد بیایید مخروطی رو بدوزید که روی منجوقا دوخته بشه و برجسته بشه. دیگه من تمام قسمت ها رو گفتم. تمام گل برگ هاتون رو به همین روش پر میکنید. یک خط دیگه هم میدوزم. ببینید الان اینجا میخوام باز یه دونه مشکی میندازم، یه دونه هفت رنگ، یه دونه مشکی دیگه. میتونید منجوق هم بندازید دوستان، حتما نگید که کریستال باشه. من از شماره 2 استفاده کردم، کریستال شماره 2 که 2 برابر منجوق ژاپنمه. منجوقی که هم که استفاده کردم منجوق شماره 11 ژاپنه. ببینید الان میذارم اینجا، میبینم 2 تا اضافه است. حتما یه اندازه گیری کنید. خب به این صورت میاد دقیقاً خط وسطم. خب دوستان گل، ببینید همه منجوقا رو دوختم. چند تا نکته هست که گفتم خدمتتون بگم. ببینید اگر بعضی جاها خالیه، میتونید یه دونه تک منجوق جای قرمز و تک منجوق بدوزید، جای مشکی رو یه دونه مشکی بدوزید. دیگه گفتم وقتی منجوقا تموم شد، حالا کریستالای روشو میدوزید که برجسته و سه بعدی دیده میشه. ببینید من کریستال قرمز سایز 4 استفاده میکنم. لابل روی منجوق ها ببینید روی منجوق ها و به صورت نامنظم. نخه من باز گره خورد دقیقا موقع فیلم برداری. پس همه منجوق ها رو به این صورت، ببخشید کریستال ها رو به صورت نامنظم میدوزم. خب روی همه گل برگ ها. یه نکته که در مورد گل اصلی که گفته بودم آموزش بدم، من کمی تغییر دادم. گل اصلی ببینید ابتدا و انتهای گل منجوق ریزتر کار کرده، وسط و سایز درشتر کار کرده. مثلا میتونید اینجا 2 تا شماره 11 بندازید، اینجا 3-4 تا شماره 8 بندازید، باز دوباره اینجا شماره 11 بشه، یا این کریستال شماره 2 بندازید. دیگه اون کاملا اختیاری، ولی من اینجا از یک سایز منجوق استفاده کردم، از کریستال سایز 2 استفاده کردم و این لابله ها هر جا خالی بود از منجوق مشکی استفاده کردم، از مخروطی شماره 2 استفاده کردم و از کریستال شماره 4 استفاده کردم. این قسمت ها رو پر میکنم. حالا گفتم من زیاد مدل اصلی نزدم، کمی تغییرش دادم. تغییر رو دوست دارم توی مدل ها. ببینید کریستال شماره 6 یا شماره 8. خب یه دونه کریستال شماره 6 و شماره 8 برمیدارم، یه دونه منجوق مشکی میندازم سر روی کریستالم. حالا اینجا ببینید اینطوری میارم این قسمت، میخوام خورده این قسمت برجسته تر بشه. بعد منجوق و نادیده میگیرم، سوزن از کریستال برمیگردونم به پشت کار. ببینید اگر از نیم رخ دیده بشه، ببینید این مشکی برجسته شد. بعضی جاها رو اگه دوست داشتین میتونید این کار رو انجام بدید، ولی باید کریستالتون درشت‌تر باشه که قشنگ‌تر بشه. یکی دیگه انجام میدم. ببینید یه دونه کریستال و یه دونه منجوق مشکی شماره 11. من همه متریالم رو از جنس مرغوب استفاده کردم، مثل منجوق 11. شما میتونید با منجوق چینی هم درست کنید. ببینید دوباره ببینید یه کریستال انداختم، یه منجوق. خب
نخو نگه میدارم. ببینید منجاقو میارم پایین، سوزن از داخل کریستال میبرم پشت کار. پس من اطراف این گلوی خورده از این کریستالا میدوزم، مخروطی و کریستال قرمزم میدوزم، میام که گل سینه‌مو تموم کنم. خب دوستان ببینید سنجاق من تموم شد. حالا میخوام از روی شپون جداش کنم. خب ببینید چقدر قشنگ شد. خب حالا ببینید به فاصله یعنی 2 میلی نزدیک بلرسان سنجاق سینه‌مو قیچی میکنم. دور تا دور کارو میچینم. اگه نخار تمیز دوخته باشید اینجا نخ اضافه ای نمیمونه دور کار که خراب بشه. این هر جا قوس داره با لبه قیچی به این صورت اضافهشو میگیرم. حتما این اضافه هاش هم بگیرید که قشنگی کارتون به همینه. ببینید هویرم زدم به برق، چسب حرارتیمم زدم به برق که بتونم سریع فیلم برداری کنم. چون قول دادم پنجشنبه انشالله شب آموزش رو ارسال کنم، گفتم بعد قول نشم. همچنان از صبح در حال دوخت این سنجاق زیبا بودم. آموزش رایگان این سنجاق سینه مخصوص کانال سوزن پیچ. ببینید سنجاق من تمام شد. حالا میخوام پشت کار رو تلق بچسبونم. ببینید تلقمو میذارم. البته من اول 2 تا اینجا چسب میزنمش وسط، خب که این تلقه بچسبه. البته نه حواسم نبود تلقو البته چرا میچسبونم فرقی نمیکنه. الان من روش دیگه ای بهتون میگم. اینو میچسبونم. ببینید 1 سانت به سمت داخل، یعنی چون لبه ها رو میخوام دور دوزی کنم تلقم باید 1 سانت فاصله داشته باشه از دور گل سینه. حتما این نمیخواد منظم باشه، فقط تلق میخوره که ایستایی گل سینه‌تون قشنگ باشه. دیدید تلقمو چسبوندم. خب من 2 تا تلق میچسبونم چون تلقش نازکه. یه تکه مقوا هم میتونید بچسبونید، اصلا دستتون اینجا بازه. یه تکه کارتون بچسبونید فرقی نمیکنه. میخوام دوردوزی، میتونید دوردوزی اگه نخواین انجام بدید این میتونید اینو لب یه خورده 1 سانت به سمت داخل، ولی من میخوام دوردوزی انجام بدم حدود 2 سانت فاصله گذاشتم که نخ و سوزن رد بشه. حالا نمد همرنگ گل سینم ببینید به این صورت. میخوام پشت این نمد سنجاق سینه بزنم. ببینید به سمت اینجاها، یعنی میخوام بچسبونم. اول روی نمد میچسبونم. حالا چطور هویه میکنم ببینید. همه چیه من ریخت. ببینید دقیقاً موازی این خط داره من اذیت میکنه. موازی این خط هویه میکنم که این سنجاق سینه داخل این میخوره. ببینید 1 سوراخ کوچیک، قسمت بالاش بزرگتره. سنجاقو برمیگردونم به این شکل، سنجاق ازش رد میکنم به این صورت. سنجاق از این رد شد. خب حالا چسب حرارتیمو لازم دارم. ببین قبلی که اینو بزنم داخله میتونم پشت این سنجاق هم چسب بزنم تا محکم تر بشه. یعنی میچسبه دیگه قشنگ. اینو از
سوراخ منجوق، از سوراخ میگم منجوق، انقدر که گفتم منجوق امروز. ببینید این چسبید الان. خب حالا قفلمو میبندم دستتون نسوزه که اون طرف چسب داغه هنوز. این چسبید. خب حالا سنجاقو روی این میچسبونم. ببینید سنجاق کجاش میخواد بخوره. ببینید من روی اینو چسب میزنم. خب دقیقا روی تلق به اصلا لبه گل نمیرسم، چون میخوام دوردوزی انجام بدم. پس اینو کاملا چسبوندمش و دقیقا سنجاقم قرار میگیره یه خورده به سمت بالا. اینو با دست فشار میدم. حالا دوباره این نمد رو دور تا دور برش میزنم. کامل برش میزنید. نخ نامرئی و سوزن جواهر دوزی، منجاق چک، ببخشید منجاق ژاپن، شماره 11. میتونید اینا هم با رنگ مشکی دوردوزی انجام بدید، هم میتونید با خود قرمز انجام بدید. ببینید اینا رو تمیز میکنیم. اینا رو میتونید دوستان هویه کنید، خب ولی زیاد نسوزونید چون میخواد دوردوزی انجام بشه. ببینید اینو یک دورش خیلی با احتیاط خیلی سریع هویه میگیرم. زیاد نگه ندارید که خیلی بسوزه، بعد سوزن ازش رد نمیشه اگه زیاد بسوزه. ببینید فقط در حد تمیزکاری کردم. ببینید اینم سنجاق پشتش، دیدید؟ حالا میام با دوردوزی منجاق. دوستان سنجاق سینه من تموم شد. اومدم 3-4 ردیفم اینجا دوردوزی انجام دادم، ولی چون سرمه بلرسان داشت اینجا دوردوزی منجاق انجام دادم اصلا قشنگ نشد. ترجیح دادم بازش کنم، ولی چون جزء آموزشه من یک کلیپ دارم، کلیپی که از اینترنت گرفتم، دوردوزی با منجاق آموزش میده، اونو براتون ارسال میکنم. برای اینکه این کناره ها کامل بچسبه هویه رو خوب داغ میکنید. ببینید اریب میگیرم به سمت زمین. این دور تا دور کار رو اینطوری هویه میکنم، خیلی آروم، خیلی نسوزونید. این خودش باعث میشه که دوتا نمد به هم بچسبه. اگر نه که میتونید همون اول دور تا دور چسب بزنید. امیدوارم از آموزش این سنجاق سینه زیبا لذت برده باشید. آموزش مخصوص کانال سوزن پیچه و آموزش رایگانه. اگر آموزش هزینه‌ای دریافت کردید بدونید که آموزش از کانال سوزن پیچ برداشتن و هیچ هزینه‌ای بابت این آموزش نباید پرداخت کنید. موفق باشید.